خیلی‌ها میگن آقا ما از کجا بفهمیم ضعف کلیه داریم؟ از کجا بفهمیم یا حداقل احتمال بدیم که مستعد اختلال عملکرد کلیه‌هامون هستیم که خب به هر حال حواسمون باشه پیشگیری کنیم، تقویتش کنیم اینا. میخوام توی این ویدیو چند تا از مهمترین نشانه‌های ضعف کلیه رو بهت توضیح بدم. آخر ویدیو هم یه نشونه و یه تکنیک تشخیص اختلال عملکرد کلیه رو از روی دست بهت بگم. ببین یکی از واضح ترین اختلالاتی که عیان است دیگه بدیهی میشه وقتی این اتفاق میفته و این اختلال به وجود میاد درد پهلوهاست. مخصوصا دردی که شخص احساس میکنه این درده داره تیر میکشه از جلوها، از جلو به سمت کشاله پا داره این درد تیر میکشه که اینا حتی بعضا میتونه نشان دهنده سنگ کلیه و یا حتی حرکت سنگ کلیه هم میتونه باشه که این درده یکی از احتمالاتی که میتونیم بدیم بحث اختلال عملکرد کلیه هاست. یکی دیگه از نشونه هایی که خب خیلی ها شاید دیدید ورم دوتا پاست. اگه هر دوتا پا ورم بکنه کاملا بزرگ میشه، اینو حتما باید اختلال عملکرد کلیه ببینیم. البته بعضا یکی از پاها ورم میکنه که اون دیگه نشونه اختلال عملکرد توی یه عضو دیگه است و الان اینجا نمیخوام بازش بکنم، ولی حتی اگه یه دونه پا هم بود احتمال اختلال عملکرد کلیه ها رو بدید. اما اگه دو تا پا باشه که احتمال زیاد به هم ریختگی کلیه است که هر دو تا پا ورم کرده. یکی دیگه از نشونه هایی که اینو باید توی حریم خصوصی اون آدم پیدا بکنه، یعنی تو سرویس بهداشتی که میره وقتی ادرار میکنه بوی تندی داره ادرارش که اصطلاحاً میگن عفونت در ادرار. اگر شاهدش بود و حس کرد که عفونت ادراری پیدا کرده بدونه که یه پای کلیه در میان است و حتما باید ساماندهی کلیه رو در نظر بگیره و اصلاح عملکرد کلیه رو در نظر بگیره. یه نشونه دیگه هم اینه که بعضن آدم‌ها، حالا البته شاید به صورت معمول روتین که اگه سرویس بهداشتی میرن نتونن ببینن مگر اینکه توی یه ظرفی ادرارشون رو جمع بکنن بعد ببینن، یا بعضن از طریق آزمایشگاه‌ها این رو متوجه بشن. اونم وجود خون در ادراره، یعنی کاملا شما یه لکه یا یه مقدار خون رو توی ظرفی که ادرار هست ببینی، این یکی از نشونه‌هاییه که باید حتما حواست به کلیه‌ها باشه. من اینجا داخل پرانتز یه چیزی بگم، هر اختلالی در بدن میتواند علل و عوامل متنوع و متعددی داشته باشه. اگر من الان دارم از علل و عوامل ضعف کلیه ها اینجا مطرح میکنم، این نیست که اگر مثلا شما خون تو ادرار دیدی بگید 100% کلیه هاست، یا اگر عفونت تو ادرار دیدی بگید 100% کلیه هاست، یا همه این نشونه هایی که گفتم بگیم 100. نه، هیچ 100% ما در حوزه طب و سلامت نداریم، چون علل و عوامل متنوعی میتونه داشته باشه. حتی مثال عرض میکنم، این به هم ریختگی هایی که توی کلیه آدم به وجود میاد میتونه به دلیل نفرین پدر مادر طرف باشه، میتونه به دلیل عرض کنم خدمت شما که دعای یه مظلومی باشه که در حق این آدم کرده که مثلا خیر نبینی که در حق من ظلم کردی. یه کسی که به وسیله این آدم ظلم بهش شده، اون مظلوم یه آه کشیده و این آهش دامن کلیه های این آدم رو گرفته. لذا من الان با هیچ دعوا درمون علی‌الظاهر فیزیکی نمیتونم این مشکل کلیه های بنده خدا رو اصلاح بکنیم، که باید حتما بره از دل اون کسی که ظلم کرده در بیاره. پس میخوام اینو بگم، اگر ما داریم اینو میگیم فقط یک وجه، اگر این علل عوامل رو میگیم فقط یک وجه از نشانه ها رو داریم مطرح میکنیم. حتما نیاز به تخصص داره، حتما نیاز به آموزش دیدن داره، حتما نیاز به این کار شدن داره. فقط شما یک بخش از ذهنتون رو بذارید پای این که احتمالاً این اختلال نشون دهنده این گرفتاری هم هست. دیگه چه نشونه‌ای وجود داره برای اختلال کلیه ها؟ یکی دیگه از نشونه هایی که توی اختلال کلیه ها وجود داره انحراف و یا درد کمره. بعضیا هستن دقیقاً ناحیه وسط کمر یا پایین کمرشون درد داره، شاید حتی تیر هم بکشه ولی بیشتر درد اون ناحیه است، یا مثلا یهو صف میشه عضلاتش و اصطلاحاً میگه رگ به رگ شد کمرم. هیچ بعید نیست یکی از اختلالات این ریشه این گرفتاری تشنج یا اون شوکای عصبی که به کلیه ها وارد میشه باشه، که گفتم بهتون چون کلیه ها دقیقاً همسایه دیوار به دیوار ستون مهره هاست، بعضاً به دلیل فشار و تنش‌های عصبی و شوک عصبی که اتفاق میفته باعث
فشار روی ستون مهره ها میشه. یعنی کلیه ها اون تشنجی که براشون اتفاق میفته روی ستون مهره ها اثر میذاره و درد کمر به وجود میاد، درد مهره ها به وجود میاد. بعد بعضن فکر میکنن که مثلا ستون مهره هاست یا مثلا گرفتگی عضلات، در حالی که کلیه آسیب دیده و کلیه اصطلاحاً متشنج شده. یادتون باشه یه ویدیو مفصلی رو از پرهیزات مربوط به کلیه گفتم، کامل مفصل توضیح دادم. تو اونجا گفتم که کلیه به شدت اعصابیه و عصبانیه. حتما اون ویدیو رو ببین، چون یه سری کارا گفتم که عامل به هم ریختن و حال بد کلیه است و اونا رو حتما باید پرهیز کنید. اما یکی دیگه از نشونه ها اینه که وجود خون در مایع جنسیه. آیونی که مایع جنسی تخلیه می شود، خون وقتی توی این مایع جنسی می بینن، یکی از اختلالات و نشونه هایی که باید حواسشون جمع بکنن کلیه هاست. کلیه خیلی توی عملکرد بدن اثرات جدی داره. حتی میتونم بگم یکی از دلایل تپش قلب میتونه کلیه ها باشه، چون بنابر سیستم منابع طب اسلامی ایرانی و اون نگاه تشریح الاندام یا آناتومی که به کلیه ها وجود داره، یه بخشی از غذای قلب رو کلیه ها میدن. این خیلی جالب و مهمه. یه بخشی از خون و غذای قلب رو کلیه ها پالایش میکنه و تدویر میکنه و به قلب میده. خب حالا وقتی کلیه ضعف داشته باشه، قلب دچار ضعف میشه چون غذاش نمیرسه و شخص دچار مثلا تپش قلب یا مشکلات حالا ضعف در قوت عملکرد قلب به وجود میاد. اینو حتما باید یه بک‌گراند بزنیم به کلیه ها که حتما باید کلیه ها هم سر و سامون داشته باشن. و یکی دیگه از نشونه هایی که باید خدمت شما عرض بکنم و معروف هم هست، حالا هم بزرگسال شایعه، بزرگسال یعنی سنین بالا، و هم بچه های کوچیک، شب ادراریه. کسایی که شبها قدرت نداره مثانشون نگه داره و حتی کلیهشون نگه داره ادرار رو، و به خاطر سستی و ضعفی که وجود داره، به خاطر سردی که وجود داره، ادرار رها میشه و عملا سبب این میشود که شب بیداری اتفاق میفته. برای اینکه شب بیداری اتفاق نیفته، همون شب ادراری، این ضعف کلیه ها باید اصلاح بشه، که این نشونه های بسیار مهمی بود از احوالات. اما یکی از نشونه های مهم توی دست، ببینید بر اساس نگاه سوجوک، کف دست و کف پای ما، همه اندام های ما، کلا تو دست و پامون، همه اندام هامون یه نمایندگی دارن. نمایندگی قشنگ کاملا احوالات اون عضو اصلی که تو بدن هست رو بهمون نشون میده. کلیه هم از این قاعده مستثنا نیستن. کلیه هم توی دست انطباق یا نمایندگی دارن. جاش کجاست؟ جاش پشت دست. دقیقاً این دوتا انگشت رو تا این وسطا بیاد، دقیقاً بین دوتا استخون یه ناحیه هست که دقیقاً بین دوتا استخونه این محدوده، و دوباره بین انگشت انگشتری و انگشت کوچیک هم همینجوری بیاید تا این ته، اینجاها دوباره دوتا استخونه، دقیقاً این محدوده. این محدوده دوتا چاله است. در حقیقت بین دوتا استخوانه که شما دستتون رو میذارید، دوتا چاله است. این محدوده رو یه خود فشار بده. الان یه خود فشار بده. این یکی دستت هم همینا، فرق نمیکنه. این دوتا چاله رو فشار بده. بعضن فشار که میدی یه دردای وحشتناکی داره. این درد یکی از نشانه های اختلال عملکرد و ضعف کلیه هاست. پس این نشونه رو هم حتما میتونی ازش کمک بگیری و فوق‌العاده قدرتمند بشی. یادت باشه این نشونه ها رو اگه چک کردی تو خودت، حتما برو و اگر ضعف رو دیدی حتما برو این ویدیوی مربوط به راههای تقویت کلیه رو هم ببین که مفصلا اونجا چند تا دارو و رفتار تقویتی کلیه هم بهت گفتم، اونم ببین که دیگه بشوی متخصص کلیه. حتما لایک یادت نره، حتما هم سابسکرایب چنل من فراموش نشه. ارادتمند شما، ان شاءالله به درتون خورده باشه. یا علی مدد.